به نام خالق هستی، شاهراه ثروت، فصل اول. وقتی 5 سال داشتم به فوریت به خاطر یک عمل جراحی اضطراری به بیمارستان برده شدم. آنطور که فهمیدم در آن زمان عفونتی جدی در گوشهایم داشتم که عارضه‌ای ناشی از آبله مرغان بود. گرچه تجربه وحشتناکی بود، اما با خاطره‌ای دوست داشتنی از پدرم، برادر کوچکترم و 2 خواهرم عجین شده بود که آن سوی پنجره روی چمنهای بیمارستان ایستاده بودند و برای من که روی تخت خوابیده بودم و داشتم به هوش می آمدم دست تکان می دادم. مادرم آنجا نبود. او در خانه بستری بود و با قلب ضعیفش دست و پنجه نرم می کرد. در عرض 1 سال برادر کوچکترم که از لبه در گاراژ سقوط کرده و با سر به زمین افتاده بود به بیمارستان برده شد. نفر بعدی خواهر کوچکترم بود. او نیاز به عمل جراحی روی زانویش داشت و کوچکترین فرزند خانواده، خواهرم بت که تازه به دنیا آمده بود، به نوعی بیماری پوستی شدید مبتلا شده بود که مرتب باید نزد پزشک برده می شد. برای پدرم سال سختی بود و از میان ما 6 نفر او تنها کسی بود که دچار بیماری نشده بود. خوشبختانه همه ما بهبود یافتیم و در کمال سلامت و تندرستی زندگی کردیم، اما متاسفانه صورت حسابهای درمانی همچنان ادامه داشتند. پدرم آن سال بیمار نشد، اما در اثر بدهی‌های زیاد هزینه‌های درمانی دچار نوعی بیماری شد که او را زمینگیر کرد. در آن زمان پدرم دانشجوی فوق لیسانس در دانشگاه هاوایی بود. او در دانشگاه بسیار موفق بود و تنها در عرض 2 سال توانست لیسانسش را بگیرد و آرزو داشت روزی استاد کالج شود. اکنون با داشتن خانواده 6 نفره، یک رهن و صورت حسابهای بلند بالای درمانی، از رویایش دست کشید و به عنوان معاون مشاور مدارس در شهر کوچک هیلو در جزیره بزرگ هاوایی مشغول به کار شد. برای اینکه بتواند خانواده ما را از یک جزیره به جزیره دیگر منتقل نماید، مجبور شد از پدر خودش پول قرض کند. برای ما و برای پدرم دوران مشقتباری بود. گرچه او توانست موفقیت شغلی عظیمی کسب کند و سرانجام مدرک دکترایش را گرفت، اما گمان می کنم عدم تحقق رویایش، یعنی استادی کالج، تا واپسین روزهای زندگی وی او را رنج می داد. او اغلب می گفت وقتی بچه‌ها از خانه بیرون می روند، من به مدرسه باز می گردم و کاری را می کنم که دوستش دارم، یعنی تدریس. اما او به جای اینکه تدریس کند، سرانجام مباشر تحصیلی ایالت هاوایی شد که شغلی اداری بود و سپس به سمت دستیار استاندار منصوب گردید و به کلی از عرصه آموزش دور شد. در 50 سالگی به ناگهان شغلش را از دست داد. بلافاصله پس از انتخابات مادرم به طور ناگهانی در 48 سالگی در اثر قلب بیماریش از دنیا رفت. ضایعه‌ای که هرگز در وجود پدرم التیام نیافت. بار دیگر مشکلات مالی سر برآورد. پدرم که حالا شغلی نداشت، تصمیم گرفت پس انداز بازنشستگیش را بگیرد و آن را در یک شرکت بستنی سازی ملی به شکل حق الامتیازی سرمایه گذاری کرد و همه پولش را از دست داد. به تدریج که پدرم پا به سن می‌گذاشت، احساس می‌کرد از همقطارانش عقب مانده است. شغلی که 1 عمر به آن پرداخته بود دیگر وجود نداشت. وقتی شغل خود تحت عنوان ریاست آموزشی را از دست داد، هویت او از بین رفت. حالا از دیدن همکلاسی‌های ثروتمندش که به جای دنبال کردن حرفه آموزش به کسب و کار روی آورده بودند عصبی می‌شد. او اغلب به تندی می‌گفت من زندگیم را وقف آموزش کودکان هاوایی کردم
و چه چیزی به دست آوردم؟ هیچ. همکلاسی های سرشناسم پولدارتر می شوند و من چه دارم؟ هیچ. هرگز نخواهم فهمید چرا او برای تدریس به دانشگاه باز نگشت. به باور من به این دلیل بود که او سخت تلاش می‌کرد تا به سرعت ثروتمند شود و زمان از دست رفته‌اش را جبران نماید. به همین دلیل تحت تأثیر افراد شیاد گرفتار معاملات خرید بی منطق می شد و سرآخر هیچ یک از سرمایه گذاری هایش که با هدف ثروتمند شدن سریع صورت می گرفت موفق نبود. اگر به خاطر برخی مشاغل هر از گاهی و حقوق تأمین اجتماعی نبود، ممکن بود عذر یکی از بچه ها را بخواهد. چند ماه قبل از اینکه در 72 سالگی در اثر ابتلا به سرطان بمیرد، مرا کنار تختش کشید و بابت اینکه چیز زیادی برای فرزندانش باقی نگذاشته بود عذرخواهی کرد. در حالی که دستش را گرفته بودم، سرم را روی دستش گذاشتم و هر دو با هم گریستیم. نداشتن پول کافی. پدر بی پولم تمام عمر با مشکلات مالی دست و پنجه نرم کرد. به رغم هر میزان پولی که کسب می کرد، مشکلش این بود که پول کافی نداشت. عدم توانایی او برای حل این مشکل تا زمانی که از دنیا رفت او را رنج می داد. او به طرز غم‌انگیزی احساس بی‌کفایتی می‌کرد، هم به لحاظ شغلی و هم در جایگاه یک پدر. او که متعلق به جامعه علمی بود تمام تلاشش را کرد تا مشکلات مالیش را کنار بگذارد و زندگی خود را صرف هدفی والاتر از پول نماید. او نهایت سعی خود را کرد تا از این ایده حمایت کند که پول مهم نیست، حتی وقتی حقیقت چیز دیگری بود. او مردی بی‌نظیر، همسر و پدری نمونه و نیز مدرسی مجرب بود، اما همان چیزی که پول نام داشت زندگیش را تحت شعاع قرار میداد و بی سر و صدا گرفتارش میکرد و متاسفانه در نهایت معیار او برای ارزیابی زندگیش، هرچند که مرد زیرک و باهوشی بود، اما هرگز نتوانست مشکلات مالی خود را برطرف کند. پول خیلی زیاد. پدر پول دارم نیز که از وقتی 9 ساله بودم آموزش پول را به من آموزش داد. مشکلات مالی داشت. او مشکلات پولی خود را به شیوهی متفاوت از پدر بی پولم حل می کرد. او بر این باور بود که پول مهم است و به همین دلیل می کوشید هوش مالی خود را در هر فرصتی ارتقا دهد. از نظر او این به معنای رویارویی مستقیم با مشکلات پولی خود و یادگیری از این فرایند بود. پدر پولدارم به لحاظ علمی به اندازه پدر بی پولم باهوش نبود، اما از آنجا که مشکلات پولی خود را به نحو متفاوتی حل می کرد و هوش مالی خود را افزایش می داد، مشکلات او داشتن پول خیلی زیاد بود. من که 2 پدر داشتم، یکی پولدار و دیگری بی پول، متوجه شدم که همه ما هم از پولدار یا بی پول مشکلات مالی داریم. مشکلات مالی بی پول ها عبارتند از 1. نداشتن پول کافی. 2. استفاده از کارت اعتباری برای جبران کمبودهای پولی. 3. هزینه رو به افزایش زندگی. 4. مالیات بیشتر در ازای درآمد بیشتر. 5. ترس از موارد اضطراری. 6. توصیه مالی نادرست. 7. نداشتن پول کافی برای بازنشستگی. مشکلات پولی ثروتمندان عبارتند از 1. پول خیلی زیادی دارند. 2. باید پولشان را در جای امن نگاه دارند یا سرمایه گذاری کنند. 3. نمیدانند سایرین خودشان را دوست دارند یا پولشان را. 4. نیاز به توصیه های مالی هوشمندانه تری دارند. 5. فرزندان خود را لوس و ناز پرورده بار می آورند. 6. باید برای املاک و ارث خود برنامه ریزی کنند. 7. مالیات های دولتی خیلی زیادی می دهند.
پدر بی پولم تمام عمر مشکلات مالی داشت. هر قدر هم که پول در می آورد مشکل او نداشتن پول کافی بود. پدر پول دارم نیز مشکلات مالی داشت. مشکل او داشتن پول خیلی زیاد بود. شما خواهان کدام قسم مشکل مالی هستید؟ راه حل های افراد فقیر برای مشکلات پولی. مهمترین درسی که در سنین پایین فرا گرفتم این بود که همه ما به رغم اینکه چقدر ثروتمند یا فقیر باشیم مشکل مالی داریم. بسیاری از مردم بر این باورند که اگر پول زیادی داشته باشند مشکلات مالیشان حل خواهد شد، اما آنها چندان به این امر واقف نیستند که داشتن پول خیلی زیاد فقط پدید آورنده مشکلات پولی بیشتر خواهد بود. یکی از آگهی‌های تجاری محبوب من مربوط به یک شرکت خدمات مالی است که با تصویر خواننده رپ معروف MC همر آغاز می شود، در حالی که آواز می خواند و پشت سرش یک اتومبیل بنتلی، یک فراری و عمارتی عظیم دیده می شود. در پس زمینه می بینیم که کالاهای بسیار لوکس و خاصی به داخل عمارت برده می شوند. در همین حین خواننده می خواند تو نمی تونی بهش دست بزنی. سپس صحنه تیره می شود و عبارت 15 دقیقه بعد را نشان می دهد. در صحنه بعدی همان خواننده رپ روی جدول خیابان مقابل همان عمارت نشسته، سرش را در دستهایش گرفته و در کنارش تابلوی ضبط رهن دیده می شود. گوینده اعلام می کند مشکلات زندگی به سرعت در کمینتان هستند. ما آماده کمک به شما هستیم. جهان پر از MC همر هاست. همه ما داستان برندگان لاتاری را شنیده ایم که یک شب میلیون ها دلار برنده شده و فقط چند سال بعد از آن به شدت زیر بار قرض رفتند، یا ورزشکار حرفه‌ای جوانی که در دوران فعالیتش در عمارتی لوکس زندگی می کند و سپس همین که این دوران به سر می رسد زیر یک پل زندگی می کند، یا ستاره راک جوانی که در 20 سالگی خود مولتی میلیونر است و در 30 سالگی به دنبال کار می گردد، یا خواننده رپی که اکنون خدمات مالی را تبلیغ می کند که شاید تا وقتی پولش را از دست داد خودش از آن استفاده می کرده است. پول به تنهایی مشکلات مالی شما را حل نمی کند. به همین دلیل است که دادن پول به فقرا مشکلات مالی آنها را برطرف نمی سازد. در موارد بسیاری فقط مشکل را به تأخیر می اندازد و بر تعداد فقرا می افزاید. برای لحظه سیستم رفاه اجتماعی را در نظر بگیرید. از زمان بحران عظیم اقتصادی تا سال 1996 دولت تأمین مخارج زندگی فقرای کشور را بدون در نظر گرفتن وضعیت افراد تضمین کرد. کافی بود به عنوان فردی نیازمند احراز صلاحیت شوید تا به صورت مادام العمر چک دولتی را دریافت کنید. اگر خود را فردی با استعداد اعلام می کردید صاحب یک شغل می شدید و درآمدی بیش از شرایط فردی نیازمند داشتید. دولت مزایای شما را قطع می کرد. از سوی دیگر وقتی افراد فقیر شاغل می شدند هزینه های بیشتری در رابطه با شغل خود داشتند که پیشتر برایشان مطرح نبود. هزینه هایی همچون لباس کار، پرستار کودک، عیاب و ذهاب و غیره. در بسیاری از موارد پول و زمانی که برایشان باقی میماند کمتر از دورانی بود که شغلی نداشتند. سیستم دولتی به سود تنبلها بود و به کسانی که استعدادی از خود بروز میدادند سخت میگرفت. لذا این سیستم بر تعداد فقرا میافزود. سخت کوشی مشکلات مالی را حل نمی کند. جهان پر از افراد سخت کوشی است که با مشکلات مالی مواجه هستند. افرادی سخت کوش که پول به دست می آورند اما بیشتر در قرض و بدهی فرو می روند و برای به دست آوردن پول بیشتر نیاز دارند که بیشتر کار کنند. مدارج تحصیلی مشکلات مالی را حل نمی کند. جهان پر از افرادی فقیر با مدارج تحصیلی بالاست. آنها سوسیالیست یا جامعه گرایی نامیده می شوند.
داشتن یک شغل مشکلات مالی را حل نمی کند. برای بسیاری از مردم واژه شغل به معنای بالاتر از خط فقر است. میلیون ها تن از مردم جهان فقط به قدری درآمد دارند که زنده بمانند. آنها پولی برای زندگی کردن ندارند. بسیاری از افراد شاغل از عهده مخارج مسکن، سلامت یا تحصیل خود بر نمی آیند یا حتی نمی توانند پول کافی برای دوران بازنشستگی خود کنار بگذارند. راه حل مشکلات مالی چیست؟ هوش مالی مشکلات مالی را حل می کند. به عبارت ساده، هوش مالی آن بخش از هوش کلی ماست که از آن برای حل مشکلات مالی خود بهره می بریم. اینها نمونه هایی از مشکلات مالی بسیار رایج هستند. 1. درآمدم کافی نیست. 2. به شدت مقروضم. 3. پول کافی برای خرید خانه ندارم. 4. اتومبیلم خراب است. هزینه تعمیرش را چگونه تامین کنم؟ 5. $10,000 دارم. باید آن را کجا سرمایه گذاری کنم؟ 6. فرزندم میخواهد به کالج برود اما من پولی برای هزینه تحصیلش ندارم. 7. پول کافی برای دوران بازنشستگی ندارم. 8. شغلم را دوست ندارم اما نمیتوانم آن را رها کنم. 9. بازنشستم اما پولم ته کشیده است. 10. نمیتوانم از عهده هزینه جراحی برایم. هوش مالی مشکلاتی از این دست و سایر مشکلات مالی را حل می کند. متاسفانه چنانچه هوش مالی ما به قدر کافی برای حل مشکلاتمان پرورش نیافته باشد، مشکلات به قوت خود باقی خواهند ماند. آنها جایی نمی روند. بسیاری از اوقات حتی بدتر می شوند و مشکلات پولی بیشتری را پدید می آورند. به عنوان مثال میلیون ها تن از مردم جامعه هنوز برای دوران بازنشستگی خود پول کافی پسنداز نکردند. چنانچه آنها نتوانند این مشکل را حل کنند، مشکل آنها وخامت بیشتری خواهد یافت، زیرا با بالا رفتن سن به پول بیشتری برای هزینه‌های مراقبت پزشکی نیاز خواهند داشت. خوشمان بیاید یا نه، پول روی سبک و کیفیت زندگی ما تأثیر می‌گذارد. علاوه بر آن، آسایش و قدرت انتخاب بیشتری به ما می‌دهد. آزادی انتخابی که پول در اختیارمان می‌گذارد می‌تواند به معنای تفاوت بین مسافرت مجانی، مسافرت با اتوبوس یا مسافرت با هواپیمای شخصی باشد. با حل مشکلات پولی باهوش‌تر می‌شوید. وقتی پسر جوانی بودم، پدر پولدار به من میگفت مشکلات پولی تو را باهوش‌تر می‌کند، البته اگر آنها را حل کنی. او میگفت اگر مشکل پولیت را حل کنی، هوش مالیت رشد می‌کند. وقتی هوش مالیت رشد کند، ثروتمندتر می‌شوی. اگر مشکل پولیت را حل نکنی، فقیرتر می‌شوی. اگر مشکل پولیت را حل نکنی، آن مشکل اغلب سرمنشأ مشکلات بیشتری می شود. اگر می خواهید هوش مالیتان را تقویت کنید، باید به حل مشکلات بپردازید. اگر مشکلات پولی خود را حل نکنید، هرگز ثروتمند نخواهید شد. در حقیقت هر قدر مشکلاتتان حل نشده باقی بماند، فقیرتر خواهید شد. پدر پولدار برای اینکه منظور خود را از منجر شدن یک مشکل به مشکلات دیگر روشن‌تر بیان کند، از مثال دندان درد استفاده می‌کرد. او می‌گفت داشتن یک مشکل مالی مثل این است که یکی از دندان‌هایتان درد بگیرد. اگر آن درد را برطرف نکنید، دندان درد موجب می شود احساس بدی داشته باشید. اگر احساس بدی داشته باشید، ممکن است کارتان را به خوبی انجام ندهید، چون عصبی هستید. ترمیم نکردن آن دندان می تواند به مشکلات پزشکی بیشتری منجر شود، زیرا میکروب ها به راحتی می توانند در دهان شما تکثیر شوند و به قسمت های دیگر
گسترش یابد. یک روز شغلتان را از دست می دهید زیرا به خاطر بیماری عروقی کارتان را به درستی انجام نداده اید. بدون شغل نمی توانید اجاره خانه را بپردازید. اگر نتوانید مشکل اجاره خانه را حل کنید، در خیابان می مانید، بی خانمان می شوید، سلامتی کمتری خواهید داشت، باید در میان زباله ها به دنبال غذا بگردید و هنوز هم دندان درد دارید. این مثال به ظاهر افراطی داستانی بود که همیشه در ذهنم ماند. در سنین جوانی به اهمیت حل مشکل و اثر دومینویی ناشی از عدم حل آن پی بردم. بسیاری از مردم مشکلات مالی خود را وقتی هنوز ناچیز و در مرحله دندان درد هستند حل نمی کنند. آنها به جای اینکه مشکل را حل کنند با نادیده گرفتن یا قصور در برطرف کردن ریشه مشکل به آن وخامت می بخشند. به عنوان مثال بسیاری از مردم وقتی پول کم می آورد از کارت اعتباری خود استفاده می کنند. چیزی نمی گذرد که صورت حسابهای کارت اعتباری آنها سر به فلک می کشد و مؤسسات اعتباری پول خود را طلب می کنند. آنها برای حل این مشکل وامی تحت عنوان ارزش واقعی ملک می گیرند تا بدهی های کارت اعتباری خود را پرداخت کنند. مشکل اینجاست که آنها همچنان از کارت‌های اعتباریشان استفاده می‌کنند. اکنون یک وام رهنی دارند که باید باز پرداخت کنند و نیز کارت‌های اعتباری بیشتر. آنها برای حل مشکل کارت اعتباری کارت‌های اعتباری جدیدی می‌گیرند تا بدهی کارت‌های اعتباری پیشین را تسویه کنند و اکنون در اثر مشکلات مالی فزاینده احساس افسردگی می‌کنند. با استفاده از کارت‌های اعتباری جدید خود به تعطیلات می‌روند. خیلی زود معلوم می‌شود که نمی‌توانند وام رهنی یا بدهی کارت‌های اعتباری خود را باز پرداخت کنند و تصمیم میگیرند اعلام ورشکستگی نمایند. مشکل اعلام ورشکستگی این است که ریشه مشکل درست مثل همان دندان درد هنوز به قوت خود باقی است. ریشه مشکل نداشتن هوش مالی است و مشکلی که در اثر فقدان هوش مالی پدید آمده است عدم توانایی برای حل مشکلات مالی ساده است. بسیاری از افراد به جای توجه به ریشه مشکل که در اینجا عادات خرج کردن است مشکل را نادیده می‌گیرند. اگر یک علف هرز را از ریشه بیرون نیاورید و فقط ساقه آن را جدا کنید دوباره به سرعت رشد می کند و از قبل بزرگتر می شود. همین روند در خصوص مشکلات مالی نیز رخ می دهد. هرچند ممکن است این مشکلات بسیار استثنایی به نظر برسند اما غیر معمول نیستند. نکته در اینجاست که مشکلات مالی یک مسئله و در عین حال یک راه حل هستند. اگر افراد مسائل مالی خود را حل کنند باهوشتر می شوند. در واقع ضریب هوش مالی آنها افزایش پیدا می کند. وقتی افراد باهوشتر می شوند می توانند مسائل بزرگتری را حل کنند. اگر بتوانند مسائل مالی بزرگتری را حل کنند ثروتمندتر می شوند. مایلم به عنوان مثال از ریاضیات استفاده کنم. بسیاری از مردم از ریاضیات نفرت دارند. همانطور که می‌دانید اگر تکلیف ریاضی خود را حل نکنید تمرین حل مسائل ریاضی نمی‌تواند مسائل ریاضی را حل کند. اگر نتوانید مسائل ریاضی را حل کنید نمی‌توانید در آزمون ریاضی نمره قبولی بگیرید. اگر نتوانید در آزمون ریاضی نمره قبولی بگیرید نمره شما در درس ریاضی پایین خواهد شد. گرفتن نمره پایین در درس ریاضی به این معناست که نمی‌توانید از دبیرستان فارغ التحصیل شوید. اکنون تنها راهی که برایتان باقی میماند استخدام در مکدونالد با حداقل حقوق است. این مثال نشان می‌دهد چگونه مسئله کوچک می‌تواند به مسئله بزرگ تبدیل شود.
از سوی دیگر اگر مسائل ریاضی را با پشت کار حل کنید، توان هوشی شما بیشتر می شود و می توانید معادلات پیچیده تری را حل کنید. به این ترتیب پس از سالها تلاش سالیانه تبدیل به یک نابغه ریاضی می شوید و موضوعاتی که پیشتر آنها را دشوار می پنداشتید اکنون برایتان ساده می شوند. همه ما باید با دو تا آغاز کنیم. کسانی موفق می شوند که در همین نقطه توقف نکنند. علت فقر صرفاً به معنای داشتن مسائل بیشتر نسبت به راه حل هاست. فقر پیامد غرق شدن فرد در مشکلاتی است که قادر به حلشان نیست. تمام علل فقر مشکلات مالی نیستند. این علل می تواند مشکلاتی نظیر اعتیاد به مواد مخدر، ازدواج با فرد نامناسب، زندگی در محله خلافکار نشین، نداشتن مهارت‌های شغلی، نداشتن وسیله نقلیه برای رفتن به محل کار یا عدم توانایی برای تأمین هزینه‌های سلامت باشد. برخی از مسائل مالی امروزی همچون قرض زیاد و حقوق‌های کم ناشی از مشکلاتی هستند که فرد توانایی حل آنها را ندارد. مشکلاتی که بیشتر مربوط به نظام دولتی و مشکلات مبهم اقتصادی هستند. به عنوان مثال یکی از دلایل دستمزدهای پایین منتقل شدن مشاغل تولیدی به خارج از مرزهاست. امروزه مشاغل بسیاری وجود دارند اما در بخش خدمات نه در بخش تولید. زمانی که من بچه بودم شرکت جنرال موتورز بزرگترین شرکت استخدام کننده در سطح کشور بود. امروزه والمارت بزرگترین شرکت استخدام کننده در کشور است. همه ما می‌دانیم که والمارت به خاطر شغل‌های پردرآمد یا بازنشستگی‌های سخاوتمندانه معروف نشده است. 50 سال قبل یک فرد می توانست بدون تحصیلات زیاد اوضاع مالی خوبی داشته باشد. کافی بود فرد جوانی فقط مدرک فارغ التحصیلی دبیرستان را داشت تا می توانست در یک کارخانه اتومبیل سازی یا فولاد با حقوق بالا استخدام شود. امروزه انواع همبرگرها جای چنین صنایعی را گرفتند. 50 سال قبل شرکت‌های تولیدی هزینه‌های درمانی و مزایای بازنشستگی کارکنان خود را تأمین می‌کردند. امروزه میلیون‌ها فرد شاغل حقوق کمتری می‌گیرند، در حالی که برای تأمین هزینه‌های درمانی خود و پسنداز کافی برای دوران بازنشستگی نیاز به پول بیشتری دارند. هر روز این مشکلات مالی حل نشده باقی می‌مانند و حتی وخیم‌تر می‌شوند. مشکلاتی که نشأت یافته از مشکل عظیم‌تری در سطح کشور هستند که تغییر یا حل آن از عهده یک فرد خارج است. این مشکلات ناشی از سیاست‌های مالی ضعیف و حاکمیت روابط بر ضوابط هستند. قوانین پول تغییر کردند. در سال 1971 نیکسون رئیس جمهور وقت ایالات متحده نظام پایه‌ای طلا را لغو کرد. این سیاست اقتصادی ضعیفی بود که قوانین پول را تغییر داد. این یکی از عظیمترین تغییرات مالی در تاریخ جهان است. با این حال شمار اندکی از مردم به این تغییر و تأثیر آن بر اقتصاد جهانی امروز واقفند. یکی از دلایلی که بسیاری از مردم امروزه با مشکلات مالی دست و پنجه نرم می‌کنند اقدامات نیکسون است. در سال 1971 دلار ایالات متحده سقوط کرد، زیرا دیگر نه پول بلکه یک ارز بود. بین پول و ارز تفاوت بسیار است. ریشه واژه ارز به معنای جریان است، مثل یک جریان الکتریکی یا اقیانوسی. این واژه به معنای حرکت است. به عبارت خیلی ساده، یک ارز نیاز دارد به اینکه همیشه در حرکت باشد. اگر از حرکت باز بایستد، به سرعت ارزش خود را از دست می دهد. اگر این کاهش ارزش خیلی زیاد باشد، مردم دیگر آن را نمی پذیرند. اگر مردم یک ارز را نپذیرند،
ارزش ارز مزبور به صفر تنزل می کند. پس از سال 1971 دلار ایالات متحده کم کم به سوی صفر حرکت کرد. از دیدگاه تاریخی تمام ارزها در نهایت به سوی صفر حرکت می کنند. در طول تاریخ دولت‌ها ارزها را چاپ کردند. طی جنگ انقلاب آمریکا دولت ایالات متحده نوعی ارز را چاپ کرد که به ارز قاره‌ای معروف است. این ارز هم خیلی زود به سمت صفر سقوط کرد. پس از جنگ جهانی اول دولت آلمان ارزی را به چاپ رساند، به این امید که با آن بتواند هزینه‌هایش را بپردازد. در همان زمان تورم به حد انفجار رسید و پس‌اندازهای طبقه متوسط آلمان از بین رفت. در سال 1933 مردم آلمان در حالی که درمانده و ورشکسته بودند طی انتخابات آدولف هیتلر را به قدرت رساند، به این امید که او بتواند مشکلات مالی آنها را حل کند. همچنین در سال 1933 فرانکلین روزولت نظام بیمه اجتماعی را بنیان نهاد تا مشکلات مالی مردم آمریکا را برطرف نماید. گرچه بیمه اجتماعی و بیمه پزشکی سالمندان محبوبیت بسیاری دارند، اما در اصل فجایع مالی هستند که به تدریج مشکلات مالی عمده ای را پدید می آورند. چنانچه دولت ایالات متحده پول بدون پشتوانه بیشتری در قالب ارز چاپ کند تا اینکه دو مشکل عمده مالی را حل نماید، ارزش دلار آمریکا زودتر از بین می رود و این مشکل مالی عظیم‌تر خواهد شد. این مشکل مربوط به آینده نیست. این جریانی است که همکنون در حال وقوع است. بنا به یکی از گزارشات اخیر بلومبرگ از زمان ریاست جمهوری جورج دبلیو بوش در ژانویه سال 2001 قدرت خرید دلار ایالات متحده به میزان 13.2% کاهش یافته است. تغییری که نیکسون در خصوص دلار آمریکا ایجاد کرد، یکی از علل مقروض شدن بسیاری از مردم و نیز دولت ایالات متحده است. وقتی قوانین پول در سال 1971 تغییر کردند، پس‌انداز کنندگان زیان دیدند و وام گیرندگان برنده شدند. شکل جدیدی از نظام سرمایه‌داری پدید آمد. امروز وقتی میشنوم کسی میگوید باید پول بیشتری پس‌انداز کنی یا برای بازنشستگی پس‌انداز کن، با خودم میگویم آیا میدانید که قوانین پول تغییر کرده اند؟ بنا به قوانین قدیمی نظام سرمایه‌داری پس‌انداز پول به لحاظ مالی کار هوشمندانه‌ای بود، اما در نظام سرمایه‌گذاری جدید پس‌انداز کردن نوعی ارز به لحاظ اقتصادی غیر معقول است. پس‌انداز کردن ارز کشورتان هیچ مفهومی ندارد. در نظام سرمایه‌داری جدید ارز باید همیشه در نوسان باشد. اگر ارزی از نوسان بایستد، به تدریج از ارزش آن کاسته می شود. ارز همچون جریان الکتریکی باید با سرعت هرچه بیشتر از یک دارایی به دارایی دیگری بدل شود. هدف یک ارز به دست آوردن دارایی هایی است، دارایی هایی که یا به ارزش آنها افزوده می گردد یا اینکه گردش نقدینگی ایجاد می کند. یک ارز باید به سرعت به دارایی های واقعی با ارزش حقیقی بدل شود، زیرا ارز به خودی خود به سرعت ارزشش را از دست می دهد. قیمت دارایی های واقعی همچون طلا، نفت، نقره، مسکن و سهام همواره افزایش می‌یابد، زیرا ارزش ارز رو به کاهش است. ارزش اصلی این دارایی ها تغییر نمی کند. تنها چیزی که متغیر است مقدار ارزی است که باید برای به دست آوردن آنها مبادله شود. بنا به قانون گرشام وقتی پول کم پشتوانه گردش پیدا کند، پول پرپشتوانه نایاب می شود. در سال 1971 ایالات متحده پول کم پشتوانه را به جهان تزریق کرد. در نظام سرمایه‌داری نوین
اگر امروز پول قرض بگیریم و فردا با دلارهای ارزانتر قرضمان را بپردازیم به نفعمان است. این کاری است که دولت ایالات متحده انجام می‌دهد. چرا ما این کار را نکنیم؟ دولت ایالات متحده مقروض است. چرا ما مقروض نباشیم؟ وقتی شما نمی‌توانید سیستمی را تغییر دهید، تنها راه برای موفق شدن در آن سیستم دستکاری آن است. تغییر نظام پولی در سال 1971 موجب افزایش قیمت مسکن و در عین حال کاهش قدرت خرید دلار گردید. بازارهای سهام رونق می‌گیرند زیرا سرمایه گذاران به دنبال جایگاه‌های امنی برای دلارهایشان هستند. گرچه اقتصاددانان این فرایند را تورم می‌نامند، اما در حقیقت باید آن را کاهش ارزش پول نامید. روندی که موجب می شود مالکین خانه احساس امنیت بیشتری داشته باشند، چون شاهد بالا رفتن ارزش خانه هایشان هستند. در حقیقت قدرت خرید دلار کاهش پیدا می کند و همزمان ارزش خالص مالکین خانه افزایش می یابد، اما خانه های گرانتر و حقوق های کمتر خرید نخستین خانه را برای جوانان دشوارتر می سازد. اگر جوانان به این امر واقف نباشند که قوانین پول تغییر کرده اند، وضعیتی به مراتب وخیمتر از والدینشان را تجربه خواهند کرد، زیرا ارزش ارز ایالات متحده همچنان در حال کاهش است. تغییری دیگر در قوانین پول. در سال 1974 قوانین پول دستخوش تغییر دیگری شدند. تا قبل از سال 1974 شرکت‌ها حقوق بازنشستگی کارکنان خود را تامین می‌کردند. آنها تضمین می‌کردند تا وقتی فردی بازنشسته در قید حیات است به او حقوق بدهند. همانطور که احتمالاً می‌دانید این شرایط دیگر حکم فرمان نیست. طرح‌های بازنشستگی که طی آنها تا اواخر عمر به فرد بازنشسته حقوق پرداخت می شود، طرح بازنشستگی با مزایای مشخص و تعریف شده نام دارد. امروزه تعداد خیلی کمی از شرکت‌ها چنین طرح‌هایی را پوشش می‌دهند. این طرح‌ها بسیار پرهزینه هستند. پس از سال 1974 نوع جدیدی از طرح بازنشستگی پدید آمد که برنامه‌های مشارکت تعریف شده در مورد بازنشستگی نام داشت. امروزه این قبیل طرح‌ها تحت عنوان طرح سرمایه‌گذاری کارکنان، حساب بازنشستگی شخصی، برنامه پسنداز بازنشستگی کسانی که برای خودشان کار می‌کنند مانند مغازه‌داران و غیره شناخته می‌شود. به عبارت ساده، یک برنامه مشارکت تعریف شده هیچ تضمینی نمی‌دهد که تا آخر عمر به فرد حقوق بازنشستگی بدهد. شما فقط چیزی را که خود و کارفرمایتان پرداخته اید پس میگیرید، البته مشروط بر اینکه شما یا کارفرمایتان اساساً مشارکتی داشته باشید. روزنامه USITD تحقیقی به این نکته دست یافت که امروز بالاترین ترس آمریکا نه از تروریسم بلکه از دست دادن پول طی دوران بازنشستگی است. یکی از علل این ترس فراگیر می تواند به تغییر قوانین پول در سال 1974 مربوط باشد. به این ترسی بجاست نظام آموزشی ایالات متحده شهروندان خود را به دانش مالی مورد نیاز جهت سرمایه‌گذاری موفقیت آمیز برای دوران بازنشستگی تجهیز نمی کند. اگر مدارس چیزی درباره پول آموزش دهند، این است که به بچه‌ها یاد بدهند دست چک خود را کنترل کنند، در چند صندوق سرمایه‌گذاری مشترک سرمایه‌گذاری کنند و صورت حساب‌هایشان را به موقع بپردازند. مطالبی که برای تعامل با مشکلات مالی که امروزه با آنها مواجه هستیم کفایت نمی کنند. علاوه بر آن، اغلب مردم نمی دانند که قوانین پول تغییر کردند و پسنداز کردن پول به ضررشان خواهد بود.
کمبود بودجه طرح‌های بازنشستگی بحران اقتصادی عمده بعدی ایالات متحده خواهد بود. شبکه‌های امن دولت. نبود آتیه مالی ایمن سبب ایجاد بیمه اجتماعی و بیمه پزشکی سالمندان و شبکه‌های امن دولتی برای حل مشکلات کسانی شد که نمی‌دانند چگونه مشکلات خود را حل کنند. این برنامه‌ها هر دو ورشکسته هستند. بیمه پزشکی سالمندان همکنون در وضعیت قرمز قرار دارد. بیمه اجتماعی نیز به زودی در وضعیت قرمز قرار خواهد گرفت. در سال 2008 78 میلیون نفر نخست از نسل پرزاد و ولد شروع به بازنشسته شدن کرد و اغلب آنها درآمد بازنشستگی کافی برای امرار معاش ندارند. بنا به آمارهای ایالات متحده، تعهدات بیمه اجتماعی حدود 10 تریلیون دلار و تعهدات بیمه پزشکی سالمندان 64 تریلیون دلار است. اگر این ارقام صحیح باشند، بدان معناست که 74 تریلیون دلاری که دولت ایالات متحده باید به بازنشسته ها پرداخت کند، بیش از نقدینگی موجود در تمام بازارهای سهام جهان است. این مشکل عظیمی است که حل آن نیازمند هوش مالی است. تخصیص پول بیشتر برای حل مشکل فقط آن را وخیم‌تر می‌کند، مشکلی که حتی می‌تواند کل سیستم پول کم پشتوانه را دچار اضمحلال و در نتیجه ارزش دلار را به صفر نزدیکتر نماید. چرا ثروتمندان ثروتمندتر می‌شوند؟ اینکه قوانین پول تغییر کردند، اینکه این تغییرات شما را فقیرتر می‌کند و اینکه آنها خارج از کنترل شما هستند، ممکن است غیر منصفانه به نظر برسد و همینطور هم هست. کلید ثروتمند شدن این است که بدانید این سیستم غیر منصفانه است. قوانین را فرا بگیرید و از آنها در جهت منافع خود استفاده کنید. این امر مستلزم هوش مالی است و تنها راه به دست آوردن آن حل مشکلات مالی است. پدر پولدار می گفت ثروتمندان ثروتمندتر می شوند زیرا یاد می گیرند مشکلات مالی خود را حل کنند. ثروتمندان مشکلات مالی را به مثابه فرصت‌هایی برای یادگیری، رشد، هوشمندتر شدن و ثروتمندتر شدن تلقی می کنند. آنها می دانند هر قدر هوش مالی بالاتری داشته باشند، قادر به حل مسائلی مالی عظیم‌تری خواهند بود و لذا پول بیشتری کسب خواهند کرد. ثروتمندان به جای فرار، پرهیز یا انکار مشکلات پولی از آنها استقبال می کنند، چون بر این باورند که مشکلات مالی فرصت‌هایی برای هوشمندتر شدن هستند. به همین دلیل ثروتمندتر می شوند. نحوه تعامل فقرا با مشکلات پولی. پدر پولدار در توصیف فقرا می گفت فقرا مشکلات پولی را فقط در قالب مشکل می بینند. بسیاری از آنها احساس می کنند قربانیان پول هستند. بسیاری از آنها احساس می کنند فقط آنها هستند که مشکلات پولی دارند. آنها فکر می کنند اگر پول بیشتری داشتند مشکلات مالیشان حل می شد. تعداد کمی از آنها می دانند این نگرش آنهاست که مشکلات مالیشان را پدید می آورد. ناتوانی آنها در حل مشکلات یا فرار آنها از مشکلات تنها سبب طولانی شدن مشکلات پولیشان می شود و بر وخامت آنها می افزاید. از این رو به جای اینکه ثروتمندتر شوند، فقیرتر می شوند. فقرا به جای اینکه هوش مالی خود را ارتقا دهند، فقط بر مشکلات مالی خود دامن می زنند. نحوه تعامل طبقه متوسط با مشکلات پولی. در حالی که فقرا قربانیان پول هستند، طبقه متوسط زندانیان پول هستند.
پدر پولدار در توصیف طبقه متوسط می گفت طبقه متوسط مشکلات پولی خود را به گونه‌ای متفاوت حل می کند. آنها به جای اینکه مشکل پولی خود را حل کنند فکر می کنند می توانند با زیرکی آنها را دور بزنند. طبقه متوسط برای رفتن به مدرسه پول خرج می کنند تا بتوانند شغلی ایمن داشته باشند. اغلب آنها آنقدر باهوش هستند که پول در بیاورند و در عین حال بین خود و مشکلات پولیشان سدی آتشین یا منطقه امن ایجاد کنند. آنها خانه می‌خرند، سر کار می‌روند، ریسک نمی‌کنند، از نردبان سازمانی بالا می‌روند و از طریق خرید سهام، اوراق قرضه یا سرمایه گذاری در صندوق‌های مشترک برای دوران بازنشستگی خود پس‌انداز می‌کنند. آنها بر این باورند که تحصیلات دانشگاهی یا حرفه‌ای برای حفاظت از آنها در برابر دنیای بی‌رحم و ناملایم پول کفایت می‌کند. پدر پولدارم می گفت بسیاری از افراد طبقه متوسط در 50 سالگی متوجه می شوند که در دفتر کار خود زندانی هستند. بسیاری از آنها کارمندان ارزشمندی هستند. آنها پول کافی به دست می آورند و شغلی ایمن دارند. با این حال در کنه وجودشان می دانند که به لحاظ مالی گیر افتادند، اما فاقد هوش مالی برای فرار از زندان دفتر کار خود هستند. آنها چشم به آینده می دوزند تا 15 سال دیگر کار کنند و بتوانند در 65 سالگی بازنشسته شوند و زندگی کردن را آغاز نمایند، البته با بودجه‌ای کمتر. پدر پولدارم می گفت طبقه متوسط فکر می کند که می تواند با استفاده از هوش تحصیلی یا حرفه‌ای مشکلات پولی خود را دور بزند. اغلب آنها فاقد دانش مالی هستند و به همین دلیل به امنیت مالی بیش از مقابله با چالش‌های مالی ارج می نهند. آنها به جای اینکه کارآفرین شوند برای کارآفرینان کار می کنند. به جای اینکه سرمایه گذار شوند مدیریت پول خود را به کارشناس مالی واگذار می کنند. آنها به جای اینکه هوش مالی خود را ارتقا دهند خودشان را مشغول کار می کنند و در دفاتر کارشان پنهان می شوند. ثروتمندان چگونه مشکلات پولی خود را حل می کنند؟ با نگاه به هوش مالی به راحتی می توانیم به وجود 5 هوش اصلی پی ببریم که هر فرد برای ثروتمند شدن باید آنها را ارتقا دهد. این کتاب درباره آن 5 هوش مالی است. یک پارچگی مبحث دیگری است که در این کتاب مطرح می گردد. اکثر مردم وقتی به واژه یک پارچگی می اندیشند مفهومی اخلاقی به ذهنشان خطور می کند، در حالی که مقصود من از به کار بردن این واژه چنین مفهومی نیست. یک پارچگی به معنای وحدت است. طبق فرهنگ واژگان و بستر یک پارچگی کیفیت یا حالتی از کامل بودن یا ناگسسته بودن است. چنانچه فردی بر 5 هوش مالی که در این کتاب شرح می دهم تسلط یافته باشد به یک پارچگی یا وحدت مالی دست یافته است. وقتی ثروتمندان با مشکلات پولی مواجه می شوند برای حل آنها از وحدت مالی خود استفاده می کنند که طی سالیان سال مقابله و حل مشکلات با بهره‌گیری از 5 هوش مالی به دست آوردند. ثروتمندان وقتی پاسخی برای مسائل پولی خود پیدا می کنند به جای اینکه بگریزند یا آنها را نادیده بگیرند به دنبال کارشناسانی می گردند که بتوانند در حل مشکلاتشان به آنها کمک کنند. در این فرایند هوش مالی آنها ارتقا پیدا می کند و به همان اندازه به توانایی آنها برای حل مشکل بعدی که با آن مواجه شوند افزوده می گردند. ثروتمندان میدان را خالی نمی کنند. آنها یاد می گیرند و از طریق یادگیری ثروتمندتر می شوند.
حل کردن مسائل مالی سایرین. پدر پولدار می گفت بسیاری از مردم برای ثروتمندان کار می کنند و مسائل مالی آنها را حل می کنند. به عنوان مثال حسابداری که سر کار می رود تا به حساب پولهای فردی ثروتمند رسیدگی کند، یا فروشنده‌ای که محصولات فردی ثروتمند را می فروشد، یا یک مدیر اداری که کسب و کار فردی ثروتمند را اداره می کند. منشی که به تماس‌های تلفنی فرد ثروتمند پاسخ می دهد و با عزت و احترام با مشتریان او رفتار می کند. مسئول تأسیساتی که از ساختمان‌های فردی ثروتمند نگهداری می کند و مراقب است که دستگاه‌ها به درستی کار کنند. وکیلی که از فردی ثروتمند در مقابل سایر وکلا و دعاوی محافظت می کند، یا یک حسابدار رسمی که از پول فردی ثروتمند در مقابل مالیات ها محافظت می کند و بانکداری که از پول فرد ثروتمند محافظت می کند. پدر پولدار از این طریق می‌خواست بگوید که اغلب مردم برای حل مسائل پولی سایر مردم کار می‌کنند، اما چه کسی مشکل مالی این کارمند را حل می‌کند؟ اغلب مردم وقتی به خانه می‌روند با مشکلات بسیاری روبرو می‌شوند که پول یکی از آنهاست. اگر فردی نتواند مشکلات مالی خود را در خانه حل کند، این مشکل همچون یک زندان درد به مسائل و مشکلات دیگری منجر می‌گردد. بسیاری از افراد طبقه فقیر و متوسط برای ثروتمندان کار می‌کنند و از حل مشکلات مالی خود در خانه باز می‌مانند. آنها به جای اینکه به مشکلات مالی به مثابه فرصت‌هایی برای بالا بردن توان هوشی خود بنگرند، به خانه می‌روند، روی مبل لم می‌دهند، نوشیدنی می‌نوشند، استیکی را در فر می‌گذارند و به تماشای تلویزیون می‌نشینند. صبح روز بعد دوباره به محل کار خود باز می‌گردند تا مشکلات فردی دیگر را حل کنند و فردی دیگر را ثروتمندتر سازند. راه حل پدر بیپول. پدر بیپول من سعی می کرد با بازگشتن به فضای دانشگاه مشکلات مالی خود را حل کند. او دانشگاه را دوست داشت. او در آنجا موفق بود و احساس امنیت می کرد. او مدارج بالاتری گرفت و به سطح دکترا رسید. اکنون با داشتن مدارج پیشرفته توقع داشت شغلی با حقوق بالاتر به او داده شود. او سعی می کرد مشکلات مالی خود را از طریق ارتقاء هوش علمی و حرفه‌ای خود برطرف نماید، اما نتوانست به لحاظ مالی باهوش‌تر شود. او فردی با تحصیلات عالی و سخت کوش بود. متاسفانه مدارج تحصیلی بالا و سخت کوشی مشکلات مالی او را حل نکرد. با بالا رفتن درآمدش مشکلات مالی او عظیم‌تر می‌شد، زیرا از حل آنها تفره می‌رفت. او سعی می‌کرد مشکلات مالی خود را با راه حل‌های علمی و حرفه‌ای حل کند. راه حل پدر پولدار. پدر پولدارم به دنبال چالش‌های مالی بود. به همین دلیل کسب و کار را آغاز کرد و فعالانه به سرمایه گذاری پرداخت. بسیاری از مردم فکر می‌کردند او این کارها را فقط به خاطر پول بیشتر انجام می‌داد. در حقیقت او این کارها را می‌کرد چون عاشق چالش‌های مالی بود. علت علاقه او به حل مشکلات مالی نه فقط پول، بلکه باهوش‌تر شدن و بالا بردن ضریب هوش مالیش بود. پدر پولدار اغلب از بازی گلف به عنوان استعاره‌ای برای شرح دادن فلسفه پولی خود استفاده می‌کرد. او می‌گفت پول امتیاز من است، صورت مالی من
کارت امتیازم است. پول و صورت مالی من نشان می‌دهند که چقدر باهوشم و این بازی را چقدر خوب انجام می‌دهم. به عبارت ساده، پدر پولدار ثروتمندتر می‌شد، چون بازی پول بازی او بود و او می‌خواست در بازی خود بهترین باشد. با بالا رفتن سنش بازی او نیز بهتر می‌شد. هوش مالی او افزایش می‌یافت و پول به سمتش سرازیر می‌گشت. انجام این بازی. در فصول بعدی به شرح 5 هوش مالی خواهیم پرداخت که اگر افراد خواستار افزایش ضریب هوش مالی خود و دستیابی به وحدت مالی باشند، به پرورش و توسعه آنها نیاز دارند. گرچه ممکن است پرورش این 5 هوش مالی کاری دشوار و مستلزم یک عمر تلاش باشد، اما خوشبختانه باید گفت تعداد خیلی کمی از افراد به این 5 هوش مالی اشراف دارند و تعداد خیلی کمتری از آنها انگیزه لازمی برای ارتقاء ضریب هوش مالی خود و بالا بردن امتیازشان را دارند. تنها کافی است این هوش‌ها را بشناسید تا نسبت به 95% از افراد جامعه برای حل مشکلات مالی خود توانمندتر باشید. من روزهایم را به ارتقاء هوش‌های مالیم اختصاص می‌دهم. در زندگی من کسب دانش مالی هرگز متوقف نمی شود. ابتدا روش من برای ارتقاء هوش مالیم درست مثل روشم در بازی گلف دشوار و ناشیانه بود. شکست‌ها و زیان‌های مالی بسیاری را تجربه کردم و با ناکامی‌ها و تردیدهای شخصی فراوانی دست و پنجه نرم کردم. ابتدا همکلاسی هایم بیشتر از من پول در می آورند. امروز این من هستم که نسبت به اغلب همکلاسی هایم درآمد بیشتری دارم، در عین حال که از پول لذت می برم، اما در اصل برای این چالش کار می کنم. من عاشق یادگیری هستم. من کار می کنم چون بازی پول را دوست دارم و می خواهم در بازی خودم بهترین باشم. می توانستم مدتها پیش خود را بازنشسته کنم. من پول بسیار زیادی دارم، اما وقتی بازنشسته شدم چه باید بکنم؟ گلف بازی من نیست. گلف کاری است که برای تفریح انجام می دهم. کسب و کار، سرمایه گذاری و پول درآوردن بازی من است. من عاشق بازی خودم هستم. من نسبت به این بازی شور و هیجان دارم. پس اگر بازنشسته شوم شور و هیجانم را از دست می دهم و زندگی بدون شور و هیجان چه معنایی می تواند داشته باشد؟ چه کسی باید در بازی پول شرکت کند؟ می پرسید آیا به نظر من همه باید بازی پول شرکت کنند؟ پاسخ من این است چه بخواهید چه نخواهید هر کسی همکنون مشغول بازی پول است. همه ما اهم از پولدار و بی پول در بازی پول درگیر هستیم. تفاوت در اینجاست که برخی از مردم با سخت کوشی بیشتری بازی می کنند، به قوانین این بازی اشراف دارند و بیش از سایرین از این قوانین در راستای منافع خود بهره میبرند. برخی از مردم خود را بیشتر وقف این بازی می کنند، شور و اشتیاق بیشتری دارند و به یادگیری و برنده شدن متعهدتر هستند. وقتی صحبت از بازی پول به میان می آید، اغلب مردم در حال بازی هستند، البته اگر اصلا بدانند که مشغول بازی هستند، اما بیش از این که به فکر برنده شدن باشند در صدد این هستند که بازنده نشوند. از آنجا که همه ما به هر حال مشغول بازی پول هستیم، شاید مطرح کردن این پرسش ها کمک بیشتری به درک این موضوع نماید. آیا شما دانش آموز بازی پول هستید؟ آیا خود را وقف برنده شدن در این بازی می کنید؟ آیا نسبت به یادگیری این بازی اشتیاق دارید؟ آیا می خواهید در این بازی تا جایی که ممکن است
بهترین باشید؟ آیا می‌خواهید تا جایی که ممکن است پولدارتر شوید؟ اگر پاسخ شما به پرسش‌های فوق مثبت است، پس به خواندن ادامه دهید. این کتاب مختص شماست. اگر پاسخ شما به پرسش‌های بالا منفی است، می توانید کتاب‌های ساده‌تری در این زمینه مطالعه کنید و در بازی‌های آسان‌تری شرکت کنید. درست مثل بازی گلف بازان حرفه‌ای بسیارند، اما تنها عده قلیلی از آنها گلف بازان حرفه‌ای ثروتمند هستند. به طور خلاصه در سال 1971 و 1974 قوانین پول تغییر کردند. این تغییرات مشکلات مالی عظیمی را در سطح جهان پدید آوردند که حل آنها مستلزم هوش مالی نیرومندتری بود. متاسفانه دولت و مدارس ما به این تغییرات و مشکلات توجه نکردند. از همین روی امروز با مشکلات مالی بسیار عظیمی مواجه هستیم. در دوران حیات من آمریکا از ثروتمندترین کشور جهان به بدهکارترین کشور در جهان بدل شده است. بسیاری از مردم امیدوارند دولت مشکلات مالیشان را حل نماید. نمیدانم دولت چگونه میتواند مشکلات شما را حل کند، در حالی که قادر به حل مشکلات پولی خودش نیست. به عقیده من این خود افراد هستند که باید مشکلاتشان را حل کنند. خبر خوب این است که اگر شما مشکلات خودتان را حل کنید، هوشمندتر و ثروتمندتر میشوید. درسی که باید از این فصل به خاطر بسپارید این است که همه ما اهم از غنی و فقیر مشکلات مالی داریم. تنها راه ثروتمند شدن و رشد و توسعه هوش مالیتان این است که فعالانه به حل مشکلات مالیتان همت گمارید. طبقه فقیر و متوسط مایلند از مشکلات مالی پرهیز کنند یا وجود آنها را انکار نمایند. مشکل این طرز نگرش این است که این ترتیب مشکل مالی وخیم‌تر می شود و هوش مالی فرد به کندی رشد می کند، البته اگر اصلاً رشدی داشته باشد. ثروتمندان مسئولیت حل مشکلات مالی خود را به عهده می‌گیرند. آنها می‌دانند که با حل مشکلات مالی هوشمندتر می‌شوند و هوش مالی خود را افزایش می‌دهند. ثروتمندان می‌دانند که در نهایت این نه پول بلکه هوش مالی است که آنها را ثروتمند می‌کند. مشکل طبقه فقیر و متوسط این است که پول کافی ندارند. مشکل ثروتمندان این است که پول بسیار زیادی دارند. این مشکلات هر دو حقیقی و بجا هستند. پرسش این است شما خواستار کدام یک از آنها هستید؟ چنانچه می‌خواهید مشکل شما داشتن پول خیلی زیاد باشد، به خواندن ادامه دهید. در پایان از شما دوستان عزیزم می‌خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.